سلام دوستان، وقتتون بخیر. با یه ویدیو جدید در خدمتتون هستیم. اومدیم در منطقه اوبای شهر آلانیا یک پروژه لوکس رو خدمتتون معرفی کنیم که سازنده اون یکی از برندهای خوب این شهر هستش. با همدیگه میریم واحد نمونه رو خدمتتون نشون بدیم و در ادامه این ویدیو اکتیویته های این پروژه رو بهتون نشون بدیم. خیلی ممنونم که تا این لحظه از ویدیو با ما همراه بودید. اگر قصد خرید آپارتمان در شهر آلانیا رو دارید و یا سرمایه گذاری ملکی در این شهر رو میخواین انجام بدین، حتما با شماره تلفن زیر با ما در ارتباط باشین. ما رو در شبکه‌های اجتماعی حمایت کنید و لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.